شنیدم من صدای خلق در بند، صدای مردمان را در سرود خشم و پیوند. شنیدی و شنیدم من که فریاد رهایی را چگونه برده تا اوج، کسی که سهم او از این جهان یک باره نان بود و صد انبوهه درد. به پیش ای سیل جاری ای هماره، خروشان و دگرگون خواه و ساده، به زیر افکن نظام ظلم از جا، نشستن در سکوتت نیست چاره، نشستن در سکوتت نیست چاره. از هر کران تا هر کجا این موج بیداری، به راه افتاده طوفان سا همه فریاد آزادی. تو هم همراه شو ای جان خسته، به پا خیز ای خروشان خلق در بند، ز جا برخیز ز جا برخیز تو ای کوه دماوند. به پیش ای سیل جاری ای هماره، خروشان و دگرگون خواه و ساده، به زیر افکن نظام ظلم از جا، نشستن در سکوتت نیست چاره، نشستن در سکوتت نیست چاره. از این تقدیر شیطانی به جایش برنشان آنچه تو می‌خواهی، جهانی خالی از بیداد انسانی. به آزادی بیفشان دست و رقصان شو، به فردایی پر از آواز آزادی، به فردایی پر از شادی و آبادی. به پیش ای سیل جاری ای هماره، خروشان و دگرگون خواه و ساده، به زیر افکن نظام ظلم از جا، نشستن در سکوتت نیست چاره، نشستن در سکوتت نیست چاره. به پیش ای سیل جاری ای هماره، خروشان و دگرگون خواه و ساده، به زیر افکن نظام ظلم از جا، نشستن در سکوتت نیست چاره، نشستن در سکوتت نیست چاره. همونطور که میدونین انقلاب ایران وارد 4مین ماه خودش شده و ما در اینجا به حمایت از مردم ایران حرکاتمون رو هر هفته ادامه میدیم تا انقلابمون به ثمر برسه. خبرهای خیلی هیجان انگیزی از ایران میاد و حرکات همچنان ادامه داره به شدت. یه خبر از جوانرود اومده، یه شهر کردنشین که در 40مین مرگ 7 نفر از کشتگان مردم جمع شدن و اونجا رژیم باز یه جنایت کرده و یک جوان به اسم برهان الیاسی رو که 22 سالش بود به کشتدش و 7 نفر در ضمن زخمی شدن که یکی از اونا یک نوجوان 14 ساله بوده. در ضمن خبرهای خیلی خوبی از صنعت نفت و کارگران ایران میاد. کارگران رسمی از صنعت نفت به اعتصاب پیوستن. از بازاریان تهران دوباره بخش بزرگی به اعتصاب پیوستن و انقلاب به شدت خودش همونجور که گفتم ادامه داره. ژن ژیان آزادی، ژن ژیان آزادی، ژن ژیان آزادی، ژن ژیان آزادی.
Republic of Iran. Down with Islamic Republic of Iran. Down with Islamic Republic of Iran. مرگ بر جمهوری اسلامی. مرگ بر جمهوری اسلامی. مرگ بر جمهوری اسلامی. مرگ بر جمهوری اسلامی. اقتصاد گرونی میریم تا سرنگونی. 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 کرد، بلوچ، آذری، آزادی، برابری. کرد، بلوچ، آذری، آزادی، برابری. کرد، بلوچ، آذری، آزادی و برابری. کرد، بلوچ، آذری، آزادی و برابری. The only solution. Revolution! The only solution. Revolution! زندانی سیاسی آزاد باید گردد. زندانی سیاسی آزاد باید گردد. Free all political prisoners in Iran. Free all political prisoners in Iran. شکنجه و اعدام ملغا باید گردد. شکنجه و اعدام ملغا باید کرد. زندانی سیاسی آزاد باید گردد. زندانی سیاسی آزاد باید کرد. کارگر، دانشجو، معلم، اتحاد، اتحاد. کارگر، دانشجو، معلم، اتحاد. کارگر نفت ما. رهبر سرسخت ما. کارگر نفت ما. رهبر سرسخت ما. Long live international solidarity. Long live international solidarity. دوستان رفقا، ممنونیم از حضورتون. طوری که اطلاع دارید 4مین ماه اعتصابات انقلابی این جنبشه و در گوشه گوشه ایران میبینیم حتی اعلام نشده که حکومت نظامی، ولی در واقع در عمل حکومت نظامی است. در گوشه گوشه های پمپ بنزین ها، چهارراه ها و شهرهای متفاوت، روستاها، شهرهای بزرگ و کوچیک، نیروهای سرکوب با پیشرفته ترین ابزار سرکوب که از امپریالیسم ها دارن میخرن، با مسلسل ها، با نارنجک، با گاز اشکاور، حتی با دوشگاه در بعضی شهرها همانند کردستان، همانند بلوچستان انقدر وحشت دارند که از سلاح جنگی دارن استفاده میکنن در برابر پروتسترهایی که با دست خالی فقط با سنگ، با مشت، با سنگ دارن از همه حقوق حقی خودشون دفاع میکنن، ولی متاسفانه دارن به گلوله میبندنشون. و این مقاومت جوانان عزیز ما، دختران، زنان، دانشجویان، کارگران، میبینیم بعد تو 4مین ماه خسته نشدن. تو 4مین ماه هر روز میبینیم شکوفه‌های مبارزشون بهتر و بهتر میشه با هوشیاری بسیار پیچیده. یعنی رژیم رو گیجش کردن. خامنه ای از ترسش یک روز شیبانی رو صدا میکنه، یک روز سرداران سپاه رو، یک روز میبینیم با بسیجی ها میتینگ مخفیانه میذاره. چرا؟ چون میترسه. وحشت از این داره، وحشت از مشتهای شما جوانان داره، وحشت از این داره که همه مردم، یعنی 85 میلیون مردم ایران در هر لحظه، چون ایران آبستن هر اتفاقیه، هر لحظه ممکنه بریزن تو خیابون و این کاخ سلطنتی و کاخ ملایی خامنه ای رو به هم بریزن. و جوانان عزیز، مردم عزیز ما میدونیم شما با دستانی خالی در برابر حکومت دندان مسلحی ساده اید و این سادگی مقاومتتون قابل ستایشه. و ما هم در 4 گوشه جهان هر جا که بتونیم، به هر شیوهی که بتونیم حامیان شما هستیم. کارگران عزیزان، شرکت نفتی ها، نیشکر هفت‌تپه، با این اعتصاب قهرمانانه‌ای که کردید و هنوز هم در آینده نزدیک دارین اعتصاباتتون رو به شکلی دارین سازماندهی بکنید، سازماندهی که نیازه
یکی از نیازهای مبرم این جنبش هست و دارید سازماندهی میکنید. کما اینکه بخشی از کارگران پیشرو در زندان هستند، ولی بچه هایی که بیرونن دارن خود سازماندهی میکنن، کمیته های محلی رو درست میکنن، کمیته های محل زندگی رو درست میکنن، کمیته های محل کار رو، چیزایی که کاملا نیازه، یعنی از نون شب در شرایط انقلابی امروز و در شرایطی که حکومت با تمام چنگ و دندانی که داره میخواد این حاکمیتش رو حفظ بکنه و شما به زجر به زانو درش آوردید و دارید سازماندهی میکنید. این سازماندهی مهمترین بخش این جنبشه و حاکمیت از این وحشت داره و ما در گوشه گوشه جهان و ما از ونکوور و شهرهای دیگه کانادا و همچنین اروپا در گوشه گوشه جهان صدای شما هستیم. ما هر هفته اینجا هستیم، ما شما را حمایت میکنیم، صدای شما رو به جهانیان میرسونیم و به هیچ عنوان خسته نشید که مطمئنم خسته نخواهید شد. همین دیروز اتفاق افتاد که در دفن رفیق عزیزم گفت در دفن عزیزان، در 40 عزیزان میبینیم با دستی خالی اومدید که فقط شکوفایی انقلاب رو، فقط جان باختگان عزیز رو به خاک بسپارید یا چلش رو، مراسمی رو بگیرید. اینها سپاه پاسداران که تا دندان مسلحه، بسیج، لباس شخصی ها با بیرحمی کامل خیابون جاده ها رو میبندن، با بیرحمی کامل همه اون شرکت کننده ها رو به گلوله میبندن که جوان عزیزی، جوان 22 ساله عزیز جانش رو از دست داد. بعد بسیاری زخمی شدن، تو بیمارستان ها هستن، نمیدونیم احوال و اوضاعشون چطوره. زندانی هامون که بیش از 20,000 نفرن که نمیدونیم آیا اینها رو چه بلایی سرشون میارن و این رو مطمئن باشید که ما صدای شما هستیم، ما نگران جان شما عزیزان هستیم، ما هر آن چیزی که از دستمون برمیاد خواهیم گرفت، ما پشتیبان شما هستیم، ما صدای شما را به جهانیان میرسونیم. زن زندگی آزادی، زن زندگی آزادی، زن زندگی آزادی، زن زندگی آزادی. کارگر نفت ما، رهبر سرسخت ما، کارگر نفت ما، رهبر سرسخت ما، کارگر نفت ما، رهبر سرسخت ما. خسته نباشید. سلام، خیلی خوش اومدین به این تظاهرات ما. من میخوام در واقع فراخوانه ولی امضای خیلی از جوانان و مادران پیشرو زیرشه. میگه مردم مبارز انقلاب ایران، دانشجویان، معلمان، بازنشستگان، کارگران، خیزش انقلابی ایران، جنبشی که ما و فرزندانمان به راه انداخته ایم، نه تنها پایه های حکومت جنایتکار اسلامی را به لرزه در آورده است، بلکه تمام دنیا را تحت تاثیر قرار داده تا آنجا که شرکای امپریالیست رژیم سرمایه‌داری اسلامی و مرتجعین منطقه در صدد انکار همکاری با جمهوری اسلامی برآمده‌اند. اخراج جمهوری اسلامی از کمیسیون زنان یکی از این موارد است که قدرت جنبش انقلابی من را می‌رساند. اگرچه ما هیچگاه عضویت جمهوری اسلامی در چنین کمیسیون‌های قضایی را دلیل بر رعایت حقوق زنان ندانسته و نمی‌دانیم، اما این قدرت جنبش ماست که به انکار جمهوری اسلامی در سطح بین المللی منجر شده است. قدرت این جنبش و تأثیرگذاری آن بر منطقه یک شبه به دست نیامده، بلکه ناشی از مبارزات و خیزش‌هایی است که طی آن چندین سال تاکنون با جانفشانی‌های جان‌های عزیزی به ثمر نشسته است. قطعاً یکی از این خیزش‌ها دیماه سال 96 میباشد. خیزشی که نه تنها اتمام حجت بود با تمام ساختار جمهوری اسلامی، بلکه خیزش کارگران، گرسنگان و
تحتانی ترین لایه‌های تحت ستم جامعه در سطحی بسیار گسترده به خیابان به مثابه سنگر مبارزه معنای تازه‌ای بخشید. سرکوب‌ها و جنایت‌های رژیم سرمایه‌داری اسلامی در دیماه 96 همین سرکوب‌هایی است که امروز شاهد آنیم. کشتار جوانان و معترضین در خیابان‌ها، دستگیری، زندان، شکنجه و تجاوز و قتل‌های حکومتی در این خیزش 10 روزه تنها پاسخی بود که از جانب حاکمیت به اعتراض روا و شایسته مردم داده شد. حاکمیت سرکوب عزیزانمان را به بند کشید و جانشان را گرفت. اما غافل از اینکه این خیزش‌ها جنبش انقلابی کنونیمان را قدرت و امید می‌بخشد. این قدرت مردمی، این امید روزافزون، این فریادهای رهایی بخش که امروز از جای ایران برخاسته است، برآمد و برآیند این خیزش‌هایی است که عزیزانمان برایش هزینه‌های گرانی پرداختند. پس به پاس مبارزات همه آنها و به پاس تحول، جسارت، امید و جان تازه‌ای که در رگ‌های مردم دمیدن گرفته است، تا آنجا که مجید رضا رهنورد، مبارز جوانی که بعد از 23 روز شکنجه توسط رژیم جنایتکار اسلامی با دستی شکسته و چشم‌بند و پس از اطلاع از حکم اعدامش از مردم می‌خواهد که در روی مزارش شادی کنند. روزهای 7-8 دیماه با اعتصاب و اعتراضات به خیابان‌ها برگشتیم. ما از تمام مردم می‌خواهیم به پاسداشت خیزش دیماه و برای زندانیان و مبارزین سیاسی که همکنون در زندان‌ها زیر شکنجه و حکم اعدام هستند با آمادگی و هماهنگی سراسری مؤثر و وسیع‌تر از همیشه به خیابان بیایید. زندانی سیاسی آزاد باید گردد. زندانی سیاسی آزاد باید گردد. نه به اعدام. نه به اعدام. از امضا کنندگان مجمع مادران پیشرو، زنان مبارز انقلابی کردستان، هسته جوانان انقلابی زاهدان، کمیته جوانان انقلابی ترک مهاباد، جوانان انقلابی محلات کامیاران، جوانان انقلابی محلات پیرانشهر، جوانان انقلابی محلات سالگرد، جوانان انقلابی ژاورو، جوانان انقلابی دزلی، کمیته انقلابی قزوین، تشکل فراگیر صدای آزادی و برابری از گیلان. مرسی. The only solution. Revolution! The only solution. Revolution! زندانی سیاسی آزاد باید گردد. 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 ژن جیان آزادی. ژن جیان آزادی. ژن جیان آزادی. ژن جیان آزادی. Down with Islamic Republic of Iran. Down with Islamic Republic of Iran. در این قسمت از برنامه از رفیقم شادیار میخوایم که بیاد یه چند کلمه صحبت کنه. Hi everyone. We need to acknowledge that we are on the occupied land of the indigenous. So let's acknowledge that. We need to acknowledge that we are on the occupied land of the indigenous who are being abducted, tortured, and killed not only because of their gender, for being a woman, but also for being dehumanized by the white imperialist capitalist supremacists. We need to acknowledge that on the day that we are celebrating 2023, the year that all companies in the world have prepared themselves for the new era of their capitalism, people on the other side of the world,
the south of the world, and the global south, let's say, are being tortured. They are being on the front line to fight against all sorts of inequality. So let's acknowledge that. I don't hear anybody cheering. We are the people of the world who are not waiting to be released, waiting to be emancipated by any capitalist, by any regime, by any part of any regime, by Islamic Republic of Iran, who is killing people, killing women who are fighting for all women in the world. And they are saying that if you want to live, you have to acknowledge the freedom and equality of genders, women, LGBTQs, trans, and all people who are being oppressed, including and most of all, the workers who are producing the wealth of that one person, Elon Musk. I can't hear you. Why aren't you cheering for the women who are putting their lives in their hands? The women who are only 14, 15, 16, and they know that no one in the world, no state in the world, no institution in the world can occupy their body, can control their body. They say, my body is my right, and they are dying for that, so that we here on the West, on the occupied land of the indigenous, feel that we have the liberty. Do we have the liberty? If there is only one woman in this world who is being controlled, no woman is being liberated, because that person is being oppressed because of her gender. That is my sister, that is me. So we need to have that solidarity. We are not alone in Iran. We are not alone in Canada. We are not alone in the United States. We have the whole world in our hand to stand up and fight all sorts of inequality. I'm talking about the women who are producing the biggest capital in the world, which is humanity. What capitalism is trying to thrive on. They need us to bring them children, hard-working children. No, you can't tell me that is my role. My body is what I own. No one else. Not my lover, not my brother, not my father, not my nation, not my state, not my religion. No one in the world can have hands on my body. And this is what women in Iran are now dying for. And where are my sisters in Canada to support them, to support their own right by supporting the people who are fighting for their rights? I can't see them. This is the night that people are celebrating with their families. Half of the women that I know personally are cooking, are preparing the clothes, cleaning the kids, making everybody look good for tonight. And the last thing they are thinking of is their own right to be happy. And on the other side of the world, on the land which has always been the subject of the imperialists by the coups and those manufactured Islamism, are fighting for my right to be here. To feel that I'm liberated only because I can choose not to wear hijab or to wear red, not blue. Is that what I'm happy for? Is that what you are happy for? Just be honest to yourself. Are you happy when you are cooking on the Christmas Eve, when everybody is enjoying and you're in the kitchen? Are you? Women in Iran are saying that we're not. And they are fighting and they're dying. 500 people died in only 2 months in Iran. For me as a woman, as an Iranian American, to be here on the indigenous land, which is also suffering.
emasculating the historical, shameful, masculine, and the abduction of the women. And we are just happily going around and trying to wear that mask, making ourselves look good while we are having the pain in our hands after having cleaned everything and prepared the best life for everyone except ourselves. We need to stand up, and it's once and for all, just the way that people in our past stood up for their rights. The Africans, the Americans stood for their rights, and we need to do that. It's way time too late. Each second that we are trying to keep that mask on, one woman in other parts of the world, or maybe your neighbor, is just being tortured, is being the subject of domestic violence, is being raped, is being harassed in their work. Our imagination did not happen even when we went outside to work alongside men. Or are we really working alongside men even if you're a manager? Just tell me. No, you're not. You're not equal. You're not equal to any man of any class. So if you really think you are so happy, I'm sorry. You are just closing your eyes and accepting the torture. And if you do not believe that you're happy, it's time. It's time to support the women who are fighting for you, not only because they are women, but because they are dehumanized, regardless of the past that they've come, the class they've come, they've put as if they are in underclass. They are always the second-class citizens. Talking about the working class, are we talking about the women in the working class? Women have been the working class since they opened their eyes, since their birth. As a woman, we are put as if in our duty to protect whatever the status quo is. Never ask a question. But this is what the youngsters in Iran are doing. They are asking the question. They're fighting to abolish it and raise up new questions. They know that their problem is not only the capitalism, but even way back, the patriotism. Patriarchy should go. مرگ بر ستمگر چه شاه باشه چه رهبر. مرگ بر ستمگر چه شاه باشه چه رهبر. سواره یا پیاده مرگ بر ستمگر چه شاه باشه چه رهبر. مرگ بر ستمگر چه شاه باشه چه رهبر. I hope that one day we celebrate the emancipation of the women around the world. As our destiny are tied, no woman is safe if one woman is being killed because of her gender. You can be the next one. And we know, believe me, we women know how it is to be in danger. We live with it and we are never getting used to it. Down with Islamic Republic of Iran and cheers to Janjian Azadi, women, life, freedom. Women, life, freedom.